اتفاقی افتاده که گفته بودی فوراً تلفن بزنم؟ نه عنایت جون، دل واپس نباش. از قضا خبر خوشی واسه دارم. به امید خدا ما پس فردا راهی خونه خدا میشیم. به سلامتی ایشالله، به سلامتی. خب ببینم خوش غیرت، حالا به ما خبر. حالا هم سلام لور بی تمنیست. میخوام یه امونتی دستت بسپرم، یه امونتی که به این جونم بسته است. کسی که از جفت چشام واسم عزیزتره. آره دخترم میمنت فردا میاد تهرون که کنکور بده واسه دانشگاه. آره بابا بزرگ شده، اما هنوزم این بچگیاش تا اسم تو به گوشش میخونه زق زده میشه. میدونم که تو بهتر از خود من ازش مراقبت میکنی، اما تا وقتی که به امید خدا پدر نشی نمیفهمی چی میگم. بر با خاک مادرش قسم اگه عشق خونه خدا به سرم نبود یه لحظه ازش دور نمی شدم. اما چه کنم که واجب الحجم، مجبورم مشرف بشم. دلخوشیم فقط اینه که تو عین خود من در حقش پدری می کنی. می سپرمش به تو، تو رم به خدا می سپرم. سیر خرمشهر تهران هم‌اکنون وارد ایستگاه شد. لطفاً از قطار فاصله بگیرید. لطفاً از قطار فاصله بگیرید.
رفتم دوباره کار خوب خوب بود. امو عنایت. امو جون سلام. سلام. حالتون چطوره؟ تو میمناتی؟ آره امو. چمیدونم امو. بابات میگفت که بزرگ شدی. اما دیگه فکر نمی کردم که اینقدر شده باشی. حالا تو راست راستی میمناتی؟ آره والا. نه. میمنت نیستی. حالا دیگه میمنت خانومی هزار باشم. واسه خودت خانومی شدی. را بیفت بریم همون. آره رسید. بودو همون. بودو بریم تو. خیلی خوش اومدی. آج خانوم. مادر. جونه دلم من اینجا. یا واسهت میمون رسیدی. سلام خانوم بزرگ. سلام به روی ماهت. خوش اومدی. دلم برای یه ذری پیدامه دور چشم. بندم سلام عرض کردم. خانه. سلام. مادر. با منم دست بدید. وقتی میگم بشر قابل ترقیه میگی نه. نگاش کن این قد بچه بودا. هزار ماشاءالله. حالا این چه قد بره. خیلی هم خوشگل و تو دل برو شده. الحمدلله. حالا خوشگل میبینه خانم. قربونت برم الهی. ماشاءالله. خب حالا چرا اینجا بود ازش پذیرایی کن تو ما بریم یه کاری داریم انجام بدیم و برگردیم. هادی بیا بریم سوپ باش. بریم تو مادر. آرشگاه فریده. بفرمایید. بله فریده خودمم. چه فرمایش دارین؟ نه خانم امروز دیگه دیر وقته. آرشگاه تعطیل شده. فردا تشریف بیارید. بله بله خدافظ. فریده جان. آمدم جون بلم جون. واه مگه اینجا جای این کاراست؟ آشناس خانم آشناست. هیچ معلومه کجایی؟ از شب دعوا تا حالا پیدات نشده. خیالت راحت باشد. همچین میخوام محکم کویدم که امیرزا دیگه جرعت نمی گوند دوزاره میتبیشد. خانم من عروسی دارم یه خورده به جون. اومدم خانم. چهارشنبه چهارشنبه روز خوشبختیه. چهارشنبه بلیت بخرید. چهارشنبه چهارشنبه روز خوشبختیه. چهارشنبه ممنی با تو هم بایستم بایستم ممن چاشم به بایستم سلام خانم سلام خانم چه درست ای شیطان بیت پر تو نمایشگاه سرگوش آب بده ببین عنایت الله خان اونجا زیاده واسه چی؟ واسه این که اگر ببینه ما این وقت روز میایم سر کار پیش روی همه سکه یه پول ما میگنه خب به من چی میرسه؟ پسر اینقدر پولکی نباش تو بیمایه فطیر جون شما برو بابا سب کن بگنم چاشم به روز خوشبختی باشه سگ خورده برو دیگه برو برو اول پور ندارم بعدم بشید میگم بعدم خب منم بعدم میرم چاشم بیشم سب بود سب بود بیا اینم دو تومن سب این یه تومن اینم یه تومن شه دو تومن برو دیگه خب تو برو خیالت راحت راحت چطور مگه این آیت الله خان امروز نیومده رفته دانشگاه کنکور بده بودو تو امو، بودو سلام امو سلام، امتحانات چی شد؟ خوب شد، راضی بودم اگه اشکالی نداره، این دوستم هم با ما بیاد که سره رو برسونیمش خونه شون چه اشکالی داره؟ بفرمی بالا مات بازه بفرمی بالا، ماشین خودتونه، لهم بدیم اون تا مریم مثل من از آبادان اومده اینجا کنکور بدیم از آشنایتون خوشبخته قربون محبتتون امیدوارم به خدا که همه تون تو امتحانات قبول بشین شوهر کنین بچه دار بشین، خوشبخت بشین، خلاصه بیارین سر خون زندگیتون خو شوهر آقا این جوانای امروزی که همشون فکر رقص و موزیک و قرافر خودشونن شوهر باید شوهر باشه من که اگه روزی روزگاری بخوام شوهر کنم با مردی عروسی میکنم جا افتاده و متشخص که قدرمو بدونه مثل شما ای بابا این روزه دیگه مردای جا افتادم زیر بار مسئولیت زن و زندگی نمیرم ببخشینا توقع شما دختر مختر و بالاست و الا هنوزم هستم مردایی که آرزو دارن عائله تشکیل بدن و تا دم مرگ واسه زن و بچه هاشون فداکاری بکنن پس چرا خود شما تا حالا عروسی نکردی؟ آخه من سن و سالی ازم گذشته کی اینو گفته؟ این چیزا رو ما دخترا باید تشخیص بدیم لطفاً این بغل نگه داریم پیاده شم شما تازه اول چل چلی تونه باسه نخونه ایشالا به وقتش واسه تون شوهرم پیده میشه فکرشو نکنه خیلی ممنون خداحافظ به سلامم از گره زدن سبز خفلت نکن پدر جان اگه عمود خواسته هم بگیره ها آدرس خونه
عمو جون یه دقیقه صبر کن تا ببینم اگه کار چیزی هست فوری انجام بدم و بریم. باشه باشه شما به کارتون برسید. زیاد طول نمیکشه. میگم خودتون میدونین که چی جواهری هستین. دیگه چوب کاری نکنم. نه راست راستی میگم، من شما رو خیلی دوست دارم. قربونت برم عمو جون. خب بگی بشین، خسته نشی. پس من میرم به کارم برسم. میتونم ازتون یه خواهشی بکنم؟ خواهش چی؟ امر کن عمو جون. بعد از این نه من به شما میگم عمو، نه شما به من بگی. واسه چی؟ آخه من دیگه بزرگ شدم. بر منکرش لعنم. خیلی خوب، هر طور که میلته. برسه ما پیش میمنت خانم، یه عالم ازت تعریف کرد. خیلی ممنون. به پا عروسی تعریفی نشی. استغفر الله، این فرمایش ها چی هست میفرمایی؟ علل خصوص که حالا میخوایم یه هفت هشت عروسی نمایشگاه رو به امید تو ول کنیم و بریم. کجا؟ به سلامتی. والا این میمنت خانم یه ماه آزگاره که شب و روز درس خونده. از روزی هم که اومده تهران تا حالا هیچ جا را ندیده. میخوایم یه چند وقت ببریم بگردونیمش، بلکه خستگی از تنش بیرون بره. خلاصه دیگه سفارش نمیکنم. لازم به سفارش نیست عنایت الله خان، خیالتون تخت تخت باشه. میبینیم و تعریف کنیم. ما رفتیم. خیر پیش، به سلامت، خوش آمدین، قدم به روی چشم. توی خونه دل من
خب بفرمایید میمنت خانم. تو رو خدا اینقدر نگی میمنت خانم. پس بفرمایید چی بگم؟ اگه روتون نمیشه بگین عزیزم، فقط بگین میمنت، میمنت تنها. باشه، خلاصه بهت بگم اگه بهت بد گذشت به خوبی خودت ببخش. اختیار داریم، از غذا خیلی هم خوش گذشت. مگه میشه که آدم با شما باشه و بهش بد بگذره؟ قربون صفا و یه رنگی. راستی خانم بزرگ، پس کی میخوای واسه عنایت الله خان دستی بالا کنی؟ والا چی بگم میمنت جون، تا حالا خورند موهای سرم بهش دختر نشون دادم، اونم چه دخترایی، یکی از یکی خوشگلتر و خونواده دارتر. اما بی انصاف هنوز هیچ کدومشون رو نپسندیده. چطور نپسندیده؟ تازگی کسی رو بهش نشون دادین؟ آره، همین دو ماه پیش. نه، منظورم تو این 10-15 روزه است. یعنی از روزی که تو اومدی؟ بله. آخه تو این دو هفته کسی رو ندیدم که بهش نشون بدم. چطور کسی رو ندیدین خانم بزرگ؟ ایوا، راست گفتی، یا چه کسی بهتر از تو؟ نه، من منظورم به خودم نبود. اونو که خودم میدونم، ولی البته شما جای مادر منی، مطمئن باشین هر تصمیمی که بگیرین من رو حرفتون حرف نمیزنم. مادر عنایت، تا حالا میمنت رو با نگاهی خریداری ورانداز کردی؟ چطور مگه؟ این دفعه که اومد خوب وراندازش کن تا بعد واسات بگم. آره، اینم آب خوردم. دست درد نکنه. شبتون بخیر. شب بخیر. مگه شام نمیخوری؟ مرسی، من گرسنه نیستم، میخوام برم استراحت کنم. چی میگی؟ شامتو بخور دختر، اگه خدا نکرده لاغر بشی فردا جواب بابا تو چی بدم؟ بیبیش بخور. نه به خدا، سیره سیره. این چرا همچی میکنه؟ خب دیگه، دختر پاک غذا افتاده. بس مادر، خوب فراندازش کردی؟ حالا منظور اگه بگی تن و بدنش اندازه یه سر سوزن نقص داره، نداره ننه. امروز تو حموم همه جاشو دیدم. میخوام اگه... خب، که چی؟ میخوام اگه صلاح بدونی وقتی آقا رسول به سلامتی از مکه برگشت برم وسط خواستگاریش کنم. تو چی داری میگی؟ همین که گفتم، من از این دختر خوشم اومده. آقا که خدا بیامرز، آقام راست میگفت که عقلت پارسنگ بر میداره. زن مگه عقلتو از دست دادی؟ نکنه دیوونه شدی؟ ایوا، واسه چی؟ واسه این که اون جای دختر منه، واسه این که من سن و سال باباشو دارم. ولی مادر جون، مرد هرچی با دختر جوان عروسی کنه روز به روز جوان تر میشه. خیلی دلش بخواد، تو تازه اول چلچلیته. گذشت اون دور و زمونه قدیم، مگه حالا دخترها زیر بار این حرفا میره؟ والا میمنت که این چشمش از اون چشمش راضی تره. من این تخمه لقا تو دهن میمنت هم شکستی؟ من نشکستم، خودش شکست. اون بچه هست مادر، اگرم چیزی گفته رو بچگی گفته، اون توی حال و هوای دیگه هست. تو که سن و سالی ازت گذشته چرا باید عقل تو بدی دست اون؟ ایوا، مگه همش میمنت چند سال از تو کوچیکتره ها؟ قبطه یه عمر. مادر، اینه کپکه سرتو زیر برف نکن. من اگه به وقتش عروسی کرده بودم حالا باید اونو واسه پسرم خواستگاریش کنم. دوم از اون، دختر دیپلومه از فردا میخواد واسه خودش دکتر بشه، قابله بشه. از همه اینا گذشته، میمنت پیش ما امونت مادر. ایوا، مگه میخوای کار خلاف شرع بکنی که خیانت باشه؟ هرچی میگم نره باز میگه بدوش. مادر این پنبر از گوش در بیار. نه ما با میمنت عروسی میکنیم، نه دیگه خوش داریم که تو حرفشو بزنی. حالی خود الهی به رضای تو. سلام علیکم. سلام از بنده. مبارکا باشه. سایه شما کم نشد. چی باز چی مبارکا باشه؟ دارو خول بود جعفر. بله قربان. سلام علیکم. سلام علیکم. بپر برو. تبریک عرض میکنم قربان. ما به همچنین 100 سال به این سالا. پسر هنوز کوتاه. واسه عید که عرض نمی کنم قربان. واسه چی عرض می کنی؟ تبریک عرض می کنم. تو واسه چی عرض می کنی؟ واسه همون که ما عرض کردیم. به خیالتون ما خبر نداریم قربان. از چی؟ هادی خان شیرنیش هم بهمون داد خوردیم. هادی؟ سلام علیکم. از طرف خودم و همگارانم تبریک عرض می کنم. بفرمایید دهن دانه شیرین کنید که شیرین کام بشوید. خواهش بگیرم. تقدیم. واسه چی؟ واسه نامزدیتان دیگه. چی گفته ما نامزد شدیم؟ خود نامزدیتان.
نامزدم کیه؟ چرا پرت و پلا میگی؟ خودشان گفتن عنایت الله خان. چرا به ما میتوپین؟ خودش؟ خودش کجاست؟ توی دفتر است. تو هاشا میگند؟ سلام عزیزم. دفترت یه خورده نامرتب بود، اومدم مرتبش کردم. میپسندی؟ چرا اینجوری میکنی؟ این چه سر و وضعیه که واسه خودت درست کردی؟ مگه تو دیشب نگفتی که من هنوز بچم؟ حالا چی؟ به نظرت هنوزم بچم؟ واسه چی اون دروغ دولا رو سرهم کردی؟ کدوم دروغ دولا رو؟ همین که با هم نامزد شدیم. نگفتم نامزد شدیم، گفتم میخواییم بشیم. فرقش چیه؟ مگه اشکال تو فقط این نبود که من هنوز بچم؟ خوب نگام کن، ببین حالا یه زن کامل نشدم. با اینا، با این رنگ روغنا؟ پس فکر کردی زنای دیگه با چی خودشونو میسازه؟ رابیوف، رابیوف. کجا عزیزم؟ اینقدر عزیزم، عزیزم نکن رابیوف که چشم نمیاد. اگه 12 سال مدرسه نرفته بودی، اگه تحصیل کرده نبودی، دلم نمیسوخت. میگفتم بی سواده، نادونه. فرق میونه خوب و بدو نمیدونه. اما تو که به سلامتی فرد میخوای واسه خود دکتر بشی، چرا باید این کارا رو بکنی عمو جون؟ اگه یادت باشه یه دفعه ازت خواهش کردم که دیگه به من نگی عمو. اگه یادت باشه ما هم گفتیم چشم، ولی بعدن رأیمون عوض شد. خیال دارم از این به بعدم دم به ساعت عمو جون، عمو جون به نافت ببندم. که چی بشی؟ که یادت نره عموتیم. ولی من دوست دارم نامزدم باشی نه عمو. ما هم خوش داریم که عموت باشیم نه نامزدت. من تو رو دوست دارم، دوست دارم. چرا نمیخوای بفهمی؟ عاشقتم. تو هنوز بچه ای عمو جون. بهت قول میدم چند سال دیگه که بزرگ شدی خودت به این عشق بچگونه بخندی. ولی من نه بچم نه عشقم بچگونه است. میدونم عمو جون. هیچ دیوونه ای نمیگه من دیوونم، هیچ ماسمندی هم نمیگه ماست من ترشه. بفرما. پیاده شو. پس تو منو دوست نداری؟ چی گفته دوست نداری؟ پس داری؟ تو عمو پیدا کن که برادرزادش دوست نداشته باشه تا من دویامیش باشم. اینجور دوست داشتن ارزونی خودت. من بهت ثابت میکنم که نه خودم بچم نه عشقم بچه گونه است. حالا میبینی گیرا عجب جونه برای زمون نفهمی افتادی ما. اون عشق تو تو رکمای منه، لحظه ی با تو بودم به جون رسیدنه، مثل گندمای تشنه بارون بهار رو میخواه. بی تو مرگ من یقینه، تب انتظار رو میخواه. توی چشم عاشق من، توی پیدا، توی پیدا، توی خونه ی دل من، توی تنهای تنها. بگیر دختر. واسه این تو چه فرقی میکنه که من بمیرم یا زنده بمونم؟ برم کن. برم کن. آخه من به تو چی بگم؟ با تو چی کار کنم؟ با هم عروسی کن. دوستم داشته باش. ببین. ببین میمنم. میمن آخه دوست دارم، میپرستمت. خلاصه تو کار این دختره موندم فکری، نمیدونم چیکار کنم. والا عنایت الله خان جان، این کار یک کار لوتیگیری و جوانمردی نیست که شما پیش کسوتش باشین و ناوه کشیش. چطور؟ ببخشین دا جسارته، اما گره این کار به دست کسی وا میشد که مثل ما همراه هر زیر پیرنی یه معشوقه عوض کرده باشه.
خب حالا مگه به عقل ناقص تو چیزی میرسه؟ بله مثلا چی میرسه؟ این خوب نگاش کن گردش هم میبینی؟ این که حلقه عروسیه. درستم. سلام علیکم. شگرد کار ما این است که وقتی بعد از مدتی خوشگذرانی از یه زن سیر میشیم و میخوایم از سر خودمان بازش ببینیم، این حلقه را میچپانیم تو دستمان، بهش میگیم ما زن داریم، شیشتان بچه داریم. خب که چی بشه؟ هیچی. آخه معذور چیه؟ هیچی دیگه. شما هم باز به میمنت خانم بگین زن دارم که امیدش ناامیدش بشه. آخه خنگ خدا، میمنت که تمام زیر زبر منو میدونه، چطور باورش میشه که من زن داشته باشم؟ اونش با خودم. خیلی ببخشین که یه خورده دیر کردم. عیبی نداره. آخه خانم برده بودیم فروشگاه، خریدشان که تمام شد فرمودن حالا منو ببر آرایشگاه سلمانی. مگه خانم آرایشگاه میرن؟ پس چی که میرن، امروز هم رفتن رنگ موهاشان شرابی کردن. نه بابا، خانم بزرگ با موهای شرابی باید خیلی دیدنی باشه. ولی ما که خانم بزرگ نمیگم والا. پس از کی حرف میزنی؟ خانم کوچیک. خانم کوچیک دیگه کیه؟ خانم عنایت الله خان عیالشان با. چی؟ عیالشان. خانم عنایت الله خان؟ مگه اون زن داره؟ بله بچم داره. نه شما نمیدونی، مطلع نبینی. هیچ اقدامی لازم نیست بکنید عنایت الله خان، من تو این کار تجربم زیاد است. باریکان چنان آب پاکی و تصفیه شده رو دست میمنت خانم ریختم که بینکل عاشقی از یادش رفت. بنازم به این ترکیب. سلام. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام عمو جون. سلام سرکنده. سلام موردشون تجربتو ببرم. کجا بودی عمو جون؟ خونه بودم. حسلم سلام. اومدم که با هم بریم یه سری به زنمو بزنیم. زنم؟ کدوم زنم؟ مگه چند تا زنمو دارم؟ منظورم خانم شماست دیگه. چی گفته ما زن داریم؟ خدا رو صد هزار مرتبه شکر که ما نگفتیم. درست است میمنت خانم؟ خدایی شب بگو که عنایت الله خان فکر نکند یه وقت ما گفتیم. خداییشو بگم هادی گفت. من هادی؟ هادی کیه؟ من کی؟ تو گفتی؟ تو. بله. کی کجا؟ او سخن چین بدبخت هیزم شکن. آخه کی میخوای آدم بشه؟ برای چی عنایت الله خان؟ واسه این که گندشو داره بردی. آخه اینم کار بود که دست ما داری، حالا تو به جای ما چیکار میکنی؟ هیچی، میمنت خانم ور میدارم میرم خدمت خانه. چی؟ ور میداری میری خدمت خانم؟ بله بله بله. چه وار میداری میری خدمت خانوم؟ البته. فقط پیش از رفتن اجازه بدین من یک تلفن به خانم بزنم که باز نگن چرا سر زده مهمان آورده خانمون. همین الان تلفن بزن. خانوم؟ خانوم؟ بره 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 خانوم. همه اومدم بابا. چه خبره؟ الو سلام علیکم. عرض میکنم خانم، کوچولوی شما هستم، غلام شما. نکن بابا، دارم میرم تو تلفنی بند هستم. خودت لوس نکن هادی، چه مرگته؟ یادتان است که فرمودین وقتی آقا میخوان مهمان بیارن منزل تو زودتر تلفن بزن که برای پذیرایی آمار. آقا کیه؟ مهمون کدومه؟ چرا پرتو پلا میگی پسر؟ نهارم رو چراغ سوخت. حالا دور از گستم میل نکنید خانم، خوب میشین. بله خانم والده خانم مریضن، برادر خانم آمدن که خانم ببرن منزل خانم والدشان. حالا میخوان از شما اجازه بگیرن که ببرنشون یا نبرن. از شما. از ما. بله بله امو کیه؟ خانم عدیه. خانم چه خاریه؟ خودتا میخوشی امو. بله چی بکن؟ هرچی دلت خواست بگو امو. الو عزیزم. سلام عنایت الله خان، حال شما خوبه؟ توی عزیزم سلام برو ماهت. چی شده قربون قد و بالات برم من؟
این حرفا چیه عنایت الله خان؟ اجازه ما هم دست شماست عزیزم. گوگوری مرگوری با خدا مرگم بده مادر. از تو رو ماهتو میبوسم، نوکر پیانتو هم میبوسم، میبوسم میبوسم. ایوا دیگه چی؟ الو اول آخر که چی؟ شما باید منو ببرین خدمت خانم. حالا امروز نشد فردا. فردا؟ میمنم فردا؟ بله فردا صبح حتما باید منو ببرین خدمتش. باشد میمنم باشد هیچ اشکالی یخ دید. تو واسه چی قول میدی؟ آخه من تجربه دارم تو این کلی کلی تجربه سر تو بخوره. من که ما خودمون بد قول میدیم. پس قول دادی یا خدافظ. میمنم جنایی بیام تو این تیکه آرتیست منم. فریده فریده چی میخوای؟ یه دنه زن. چی؟ یه فوری و فوتیه، یه زن دو ساعته لازم دارم. دنه تو آب بکشه غلط میکنه بیل مرده. چی شده؟ گمش از اینجا بیرون. بایسا چرا همیشه میکنی دست به زن پیدا کردی؟ تو رو خدا باشه تو رو خدا بایسا بایسا بابا واسه خودم که نمیخوام آخه. واسه کی میخوای؟ واسه عنایت الله خان میخوام مرگ تو. کلت واسه بالاتر اون که بابات تو نمیفهمی. میخوام یه زن پیدا کنم که دو ساعت رول اول زن عنایت الله خان بازی کنه تا دختری که خاطر خواست شده خیال کنه عنایت الله خان زن و بچه داره دست از سرش ورداره. شیرفم شد جنی؟ آره حالا میگی من باید چی کار کنم؟ کارم را به دوست فدا شد. آخه چه جوری من که کسی ندارم. یخته فکر کن دیگه این همه زن اینجا دور ورتا گرفته بابا جو. والا اول بگو ببینم زن نجیب و اصل و نظرداری هست یا نه؟ مو به مو طبق سفارش شما رفتیم از یه خانواده آبروداری زن نجیب با وقار خانه‌دار که مال بارست دستچین کردیم. ببینم پس اینجا دنبال من بیا خواهش میکنم.
بفرمایید. سلام علیکم، خوشبختم. سلام علیکم خواهر. خواهر چی است؟ عنایت الله خان خانومتن از مهر خانم جان. دست پروا تکتب خبا بیدیم. واسه دو ساعت آره. شما چطور خانم؟ والا من دلم میخواد که هرچی زودتر این کارو به انجام برسونم و برم پی کارم. ما هم والا همین میخواییم. فقط خوبه. چیزی که هست یه خود زیادی پروژماتیک به خودت مالیدی. درست میگم هادی؟ وا شما به صورت من چی کار دارین؟ یعنی چی چی کار دارم؟ حیف از کلمات شما میره خانم. اگه شوهر آدم به صورت آدم کار نداشته باشد پس به کجاش کار داشته باشد بابا جان؟ یه خود کم ملاتش کنی ضرری نداره. ور هرچی آدم مردم آزار لعنت. بشه بره به کارت برس. چه بد اخلاق این؟ بد اخلاق نیستش. اخلاقش هنوز با شما جور نشده است. آخه اول سر زندگیتان است. چی؟ خب حالا چطور آقای مشکل پسند؟ چطوره؟ اگه گیسات هم یه خود اینجوری بلو نباشه بهتره. بابا بابا این یکی دیگه طلبه. طلبه چیه خانوم؟ گفتم موهاتو جمع کن بالاتر. بارا بابا حال نداری. آه انگار حرف حساب به گوشت فرو نمیره زنک. اصلا میدونی چیه آقا جون؟ خر ما اکورگی دوم نداشت. بره یکی دیگه رو پیدا کنی. مگر میشه مهری خانم جو صبر کن بابا. با چرا که نشه؟ موزی که قرار بود بهم بدی بهم نده. مهرم حلال جونم آزاد. خوش گلدی. صلوات میفرست خانم جان. ده زن شوهر وقتی دعواشون میشه هر دوشون نباید من بشن که یکیشون هم باید نیم من بشن. حالا شما یه چرک بیا پایین، شما یه چرک بیشش بالا و سلام شد تمام. لبرتون میبینم گیر میشه. خود گردن شکستمه که ندیده و نشناخته قبول کردم. حاج خانم فعلا وقت نیست توضیح بدم. شما خونی هادی رو بلدین؟ خب پس خودتونو برسونیم. شهر شلوغه. اگه راست راستی زنم بود میدونستم چه ریختی آدمش بکنم. خوابه تو هم اگه راست راستی شوهرم بودی بلد بودم که چجوری اخه جلتت در بیام. ببریم مرسی. پس خانم آقا کجا؟ والله چه عرض کنم، آخه طفلای معصوم شبا که پیش هم نیستن. بله. مجبور از یه همچین فرصتایی استفاده کنم. بله عمو جون. عمو جون منو ببخش که خودم منتظرت گذاشتم بابا. ببخش. عیبی نداره. سلام خانم. سلام علیک. سلام. به به چه خانومی، چه تیکه‌ای، چه چیزی. مرسی خانم. بفرمایید. فاضل شما رو نداره. چرا زحمت کشیدی عزیز؟ اختیار دارین. دست درد نکنه جیگر. بچه رو زودتر بهم نگفتی که برادرزاده به این خوشگلی داری. آخه ترسیدم تو حسودی بشه عزیز دلم. اگه برادرزادت نبود که بله چشاتو عکاسه در می آوردم. اما آخه کار که دسته خودشو نمی بره. جون قربون دستت این گلا رو بذاری شا. چشم خانم جون. ایوا چرا وایسادی؟ بیشین جونم بیشین. خون مادرم رو میگه. من خیال کردم مامان رو میگه. ولی بهتر شده الحمدلله. بله آخه میدونین چیه؟ من به مادرم نمیگم مامان. میگم مادر. اینه که وقتی که شما گفتین مامان من همچین خود گیت شدم. بله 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 فهمیدم. بهترم الحمدلله. بله بچه تون کجا؟ بچه؟ بچه بچه؟ بله بچه. نکنه به بچه تونم نمیگین بچه. چرا چرا بچه که دیگه بچه. بچه هادی بچه. جان بابا جان چرا داد میزنی؟ رفتم از سر کوچه خفتگیرش کردم آوردمش که میمنت خانم رو ببیند. قربان خوب کاری کردی. خوب کاری کردی. خوب کاری کردی. خوب کاری کردی. ما داریم بود دوباره پیش میمنه خانم سلام برسونی. یعنی خودت سلام کن. بود یادت نره. سلام کن بابا. یا الله پانش کو بیا بقلم.
ایوا مادر چرا زل زدی قربون شکل ماهت برم اینای خوشگل من؟ پس تو مامانمی؟ آره عزیزم، اما گندشو در نیار یا خوب؟ مادر چهارشنبه روز خوشبختیه، یه بلیط ازم میخری؟ مامان چون دیگه این حرفو نزنی یا خوب؟ باشم میگه که از شما خجالت میکشه. تجربه ندارم. ببینم از چی خجالت میکشه پسرم، ناز تو برم الهی. به به، انگار جمعتون جمعه. شما این هاچ خانوم؟ بله منم، تا کور بشه اون کش میکنه میتونه منو ببینه. مگه چی شده مادر؟ هیچی، نه چک زدم نه چونه، عروس اومد تو خونه. مادر تازه میپرسه چی شده؟ کدوم عروس؟ کدوم خونه؟ از چی حرف میزنی مادر؟ خوابه خوابه، خاطر رس نکن. به خیال تنیز تو خواب خرگوشی هستم که از هیچی خبر نداشته باشم؟ باری کلا به غیرتت، معلوم میشه من غریبم. مادر حاجی خان، این کیه؟ مادر بزرگت مسلم. این چیه؟ مادر شوهر تمثلم. الهی زحمت هایی که باید کشتم حرومت بشه. اون شیری که به خورده دادم خون بشه از ناخونت بریزه بیرون. الهی خیر نبینی که منو بی‌عزت کردی. اینه موضوع همه زحمتی که واسات کشیدم. ببین چلوی مردم چه جوری منو بی‌عزت کردی. بسته دیگه مادر. قرار مادر شوهر بازی نداشتیم. مام نداشتیم. آهای سلیت گیس بریده. تو به چه حقی پسر منو ضرب کردی؟ آروم بگیر مادر. خیال کردی پسر منم مثل خودت بیکسه کاری که خودت عین کله چسبوندی بهش؟ بله. دی پس لبت میخوای بگی اون خودش چسبوندی به خاطر جونم؟ درست فهمیدی. قضا میخواستم همینه بگم. آره اون روت بیاد بی شرم و حیا. چی؟ بله بله نفهمیدم چطور شد. تو دیگه خفه شو. وا مگه نمیبینی که هرچی لایق خودشه داره بار من میکنه؟ خفه میشه تو دهنت. بارا بابا اصلا ما نیستیم. یک کاره. وا خمون از دست عروسای این دور زمونه. صلوات بفرست مادر. لا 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 برپریدن نگاه کن چجوری نگاه میکنی. اینگار تو من نردم میشم، تو نگاهش کن ببینش. حاج خانم حالا گذشت از بزرگتره، بفرمایین بشین میوه ول کنین. تو رو خدا بفرمایین. شما دیگه حرف نزن که به خداوندی خدا هر چی از دهنم در بیاد بهت خاک برسرن به من که وا مامان سر توی بربر جادو تو و اون پسر نمک نشناسه. به من چه مرتوبه حاج خانم؟ به تو چه مرتوبه؟ حق باز متقلبه دروی دورنگ. آروم میگیری یا نه؟ یعنی چه؟ نه آروم نمیگیرم. همش تقصیر اون زن دست رو نشفت. سلام و درد. به به چه با ادب. خدا مرگم بده، این سیبی که با خدا بیامرز آقا دو نصف کرده باشه. باشو آروم بگی مادر، حالا دیگه داری کفر منو در میاری. باشو بگی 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 عجب آسمون قرنبه ای. بلم کن بیشین اینجا کارتو رو. تو باید تکلیف منو روشن کنی. به خدا سر پل سر جلوتو میگیرم و شیرم و حلالت نمیکنم. عوض این کارا حرف منو گوش کن. تو نمیری به موت قسم، ما نه زن داریم نه بچه داریم. برو سر اون زن قرش مالت شیره بمون. نه اون زن زن منه، نه اون بچه بچه من. اگه بچه تو نیست پر چرا اینقدر به خدا بیامرز آقات شباهت داره؟ دست بردار مادر، چه شباهتی چه چشکی؟ ایوا تو که شکل شمایل آقات یادت نیست؟ مادر تو که یادته چرا این حرفو میزنی؟ اصلا ببینم تو که سجلت ما رو قبول داری. کو کجاست سجل اینها؟ بیا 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 نگاش کن بیا. کور سوادت چه هنون هم نکشیده. بخون ببینم کجاش نوشته که ما زن بچه داریم. ده بخون بخون دیگه بخون ببین کجاش نوشته. نیاکون سفیر سفیده. انگار راست میگی. پس چی که راست میگم؟ الهی قربونت برم. من میدونستم که تو بدون اجازه مادرت زن نمیگیری. حالا که اینجور شده همین که آقا رسول از مکه برگشت میمنت رو بسد میگم. بخت حالا دیدی باز بچه شدی؟ نه نه والا بلا میمنت خوب دختری. بر منکرش لعنت. میمنت جون چی چی کارش داری؟ چی کارش داری؟ بابا طفل معصوم از روز که شنفته زن و بچه داری از خواب و خوراک گفته بذار از دل واپسی نجاتش بدم. کوتا بیا مادر، هرچی رشتم پنبه نکن. اصلا میدونی چیه عنایت؟ من اگه بخوام به حرفتو گوش کنم آخرش آرزوی دومادی تو به گور میبرم. راحتت کنم ننه، من میمنت رو از هر لحاظی که بگی پسندیدم. این بازیارم بی خودی ران انداز، چه بخوای چه نخوای من واسط میگیرمش. پس حالا که اینجور شد بذار منم راحتت کنم. اگه گفتم زن و بچه ندارم واسه دل خوشید بود. دارم، خوبشم دارم، دیدی که دارم. چخان نکن، اونا که زن بچه تو نیستن. عجب دیواوری هستی ها. برو نگاه کن ببین بچه هم با خدا بیامرز آقا مو نمیزنه، مثل خیاره که وسط دونست کرده باشن. ده همین بچه منو دو بچک کرده دیگه. تو رو خدا راستشو بگو عنایت. دروغم چیه مادر؟ ده آخی اگه اونا زن و بچه تو هن پس چرا اسمشون تو سجلتت نیست؟ پل مسنا رو واسه چی گذاشتن؟ واسه اینکه اگه آدم بازم زن گره تونه اسم زن بچه شو توش بینویسه. آقت میکنم. میمنت میمنت چی شده؟ پشو بیا اینجا.
بلشون کن بریم، اینا قدر من و تو رو نمیدونن. سر پل سرات جلوتو میگیرم و شیرم و حلالت نمی کنم. از امشبم دیگه حق نداری پاتو تو خونه من بذاری، برو پیش همون زن و بچت. رفتم. خب الحق تو بود یا اینا هم قلابی بودا؟ ببند اون دهانه کثیف تو، دیگه نمیخوام ریخته تو ببینم. تو چشم من بیکاری پاچت هم میگیرد. بله برا بابا تو نرو. علوب سنگ تروب هوب هوب هوب. حالا راضی شدی جیگر؟ بس دیگه اینقدر جیگر جیگر نکن، بازی تموم شد. خیلی خب بابا، تموم شد که تموم شد، انگار نوبرش آورده. ما رو بگو که با کی داریم شوخی میکنیم بیزوق. عنایت الله خان خیلی ببخشید، موازشه بده برای یه چیزی هم بیشتر بهش بده. نمیخواد ویل خرجی کنی، آخر پولت هم گذاشتم. آخه میترسم که فردا ما هم مثل تو پولدار بشیم، اون وقت پیش خودمون فکر کنیم که از دماغ فیل افتادیم، هی به اینا اون فیس و افاده بفروشیم. خانم بزرگ، بالاخره چی دستگیرتون شد؟ اونا زن و بچه ی عنایت الله خان بودن یا نه؟ نه، به نظرم نبودن. الهی شکر. اما چرا؟ به نظرم بودن. بالاخره بودن یا نبودن؟ والا چی بگم؟ خودم هم آخرش نفهمیدم. اتفاقا منم مثل شما شک برم داشت. چطور؟ به نظر شما این طبیعیه که پسر عنایت الله خان بلیت فروشی کنه؟ بفرمایید، همه بلیتاشو به من فروخت. وا. والا. یعنی چه؟ باید هر طور شده تعطوی قضیه رو در بیاری. شما کاری نداشته باشین، من خودم فکرشو کردم. به تجربه من ایوالله آوردین عنایت الله خان. دیدین چه معجزه‌ای کرد؟ از میمنت خانم گذشته، خانم بزرگم باورش شد که شما زن و بچه دارین و عیال وار هستین. آره، مثل که بالاخره یه چیزایی من تو این کمی تجربه دارم. پاک تو سر متوجه بات کنم. سلام عمو جون. سلام. تو اینجا چی کار میکنی بابا؟ ببینم مگه نرفتی؟ مادرم کجاست؟ حالا چطوره؟ خوبه خوبه، خیلی خوبه. ناراحت نباش، فقط دائم گریه زاری و ناله و نفرین میکنه. ولی بالاخره با هزار زحمت و تقلا تونستم راضیشون کنم که دست از لجبازی و یدندگی وردارن و با شما و خانم آشتی بکنن. چه کار خوبی کردین میمنت خانم، شیرت حلاله. تو چرا فضولی میکنی؟ تجربه داره مردشون، خودتو تجربته ببرن. چشم، بریم امو جون، بریم. تو نکباتتو ببرم. آخه میدونی عمو جون، هاج خانوم اگه فقط بخواد با من آشتی بکنه ممکن. وا، با شما که قهر نیست، با عروسشون قهر بودن حالا میخوان آشتی کنن. آخه عروسش حاضر نیست آشتی بکنه. بی خود حاضر نیست. یعنی وا، مگه شما میتونین مادرتون رو دور بندازین؟ اصلا میدونین چیه؟ من خودم الان میرم منزل شما و با خانومتون حرف میزنم. نه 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 عمو جون. عمو دیگه. عمو نه نه، لازم نکرده. ببین آخه ببین تو چرا میخوای خودتو سبک کنی عمو؟ قصه منو نخورین، من با این چیزا سبک نمیشم. خودت سب کن دختر. آخه خانم خونه نیستم. پس کجا؟ منزل مادرش. ایوا، مگه خودتون نگفتین حالش بهتر شده؟ آخه چیزه، خونه روشنی بوده همو. باز دوباره همون آشه و همون کاسته. خیلی خوب باشه. پس بگین فردا صبح اول وقت حتما منزل باشن تا من برم ببینمشون. خدافظ. میدانم بابا، مردش رو خودم رو تجربه ما ببره. زی کردم که همین امشب باد قرارداد ببنده. یکی مفتی به اون که 50% از مزدم و بابت باک سیبیل ور میداریم. ببینم پول چه ارزشی داره ترانه جون؟ کی منو به مراد دلم میرسونی؟ کی؟ وقتی گل نه بشید. قربونم بری توفه. سلام علیکم ترانه خانم مهری. علیک سلام. با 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 چطور شده که باز فیلت یاد هندسون کرده؟ به داد ما برس که گار بیخ پیدا کرده. باید یکی دو ساعت دیگه از زحمت کشو بیای خانه ما. بخشینا حضرت والا کی باشن؟ یه با تجربه عادی سند بادی بربره خوشبختم. بفرمیم در خدمتتون. بفرما بفرما. اگه یه وقت کاری چیزی داشتیم بهشون زنگ بزنیم. آره ایشان واردن، با اجازه شما. بودو بریم قدشه برم. اوف. ببینم اکبر، این هادی سنبادی کی ها؟ نمیدونم والا، گفت مدیر داخلی هم.
خب پس کله گاف تو خمره گیر کرده نه؟ آره کلش بدجوری گیر کرده است، یه همچین چیزی دیم. بگو خودش بیاد پیش من. خود کی؟ خود گاوه. آخه گاوه مشکلش زیاد است، کلش تو خمره‌ایه. همین که گفتم اگه با ما کار داره شغلشو تعطیل کنه بیاد خدمت ما، اگرم نداره که هیچ. ببین بریم بچه ها. ترانه جان سب کن، ترانه خانم بالا یه دقیقه. ببینم تموم نشد؟ الان تمام میشد بابا. آخه ما یادت رفته است، ما که به اون نگفتیم تو چی کارایی و الا چه فرق میگوند، خودشو با خودم میآوردم اینجا دیگه. خیلی خب باش، من شب میرم آرایشگاه پیش فریده، تو هم اوستاتو بردار بیا اونجا. خدافظ. بفرمایین تو عنایت الله خان. قربون شما. السلام علیکم. بفرمایین. دوز حاضر است، بز حاضر. شنیدم دوباره گزار پوست به بازار دباغا افتاده. بفرمایین. افتاده هم میخواد جواب بدین. این طور فکر کن، خلاصش این که ما دو ساعت دیگه با تو کار داریم. مگه دختره هنوز دست از سرت بر نداشتی؟ ها در دیگه وارد شده، میخواد به خیال خودش زنمونو با مادرمون آشتی بده. ای بابا عجب دختر سرتقیه. ما هم دستی کمی از اون نداریم خانم. خانم نقشمانو بشیش بگو. عنایت الله خان بگو. اولندش فردا بهش میگین که حاضر نیستم با مادر شوهرم آشتی بکنم. دوم از اون فعلا میخوام مادر مریضمو ببرم پابوس امام رضا، انقدرم اونجا میمونم تا امام شفاش بده. خوب فکری کردی. آخه ما تجربه داریم بازی جای. ولی رو من یکی حساب نکنی. یادتو وقتی که دختر و مادرت رفتن و خرت اپل گذشت با من چه رفتاری کردی؟ فکر بد نکن، با منظوری نداشتم. چرا؟ داشتی. حالا هم برو یه زن دیگه واسه خودت پیدا کن. مگه میشه هر روز و هر ساعت آدم زن عوض بکنه؟ خلاصش دور منو قلم بگیری. من دیگه خیال ندارم رول زن کسی رو بازی کنم، اونم آدم گنده دماغی مثل تو که با صد من اصل نمیشه خوردش. حیف که ملاحظه بعضی چیزها رو میکنم، بلا بهت مجال نمیدادم حرفتو تموم بکنی. اوک هری. عنایت الله خان، عنایت الله خان. سب کنین سب. بابا ایوالا گفتی بیارش اینجا که سکه یه پولش بکنی؟ یادت باشد ما تجربه داریم. آره تا اون باشه دیگه افاده مفاده رفت میشه. چه خبا بابا. خدا به همراهت. راستی یه جوری که نفهمه پرسجو کن ببین دیشب و کجا خواب. چشم. ببین ولی خودش و زنش هم وادار کن بیان بیفتن رو دست و پایی. چشم خانم. باید علل خصوص زنش بهش بگو اگه میخوای شوهرداری کنی راهش اینه که کنیز خانم بزرگ بشی. کت خدا رو ببین دیر باشه. خیال تو راحت باشه. برو ببینم چی کار میتونی بکنی. دست علی به همراهت. به سلامت. بس میمنت خانم باشه. من که میرم قایم میشم. حالا چی کار کنیم؟ بگو عنایت الله خان و خانوم و بچه رفتن سفر، حالا کی برمیکردن خدا عالمه. من ببین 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 خیت نکنی یا نه چشم برو ببینم. برو سلام علیکم میمنت خان. بلا آقا کاری داشتیم. عنایت الله خان شمایی؟ نه خیر بنده تجربه دار عنایت الله خان. خودشون تشریف دارن؟ بله. بپکنه کنار قول برای که عنایت الله خان. شمایی؟ عنایت الله خان. عجب اینجوری این پسر یه خر. عنایت الله خان رفتان سفر. خودش از صداش عوض شده است. مهمانی که منتظرش بودیم نیست، یه شاخشم شده دیست. بفرمین جلو بیان جلو. ببینم داداش تو دستگاهتون عرق کشمیش داریم. چه فرمودین؟ فرمودم عرق کشمیش داداش. نخه داشتیم با گداه با هم رفتیم بالا ولی مزش موجود است. چه خبره هادی؟ این بابا اول شما را میخواست اما حالا عرق کشمیش را میخواد. چی؟ اکیلش اول شده. عنایت الله خان شما این؟ فرمایش؟ شما به چه حقی پسر ما را عوض پسر خودت جا زدی؟ پسر شما؟ کی؟ پسر شما کیه؟ ممل میگی؟ بله ممل، ممل چهارشنبه. ممل چهارشنبه که باباش مرده است اهلم دلیلا. درسته ولی بعد از اینکه باباش مرد ننش زن ما شد. آخه ننش هم که مرده. آفرین اونم درسته، اما بعد از مرگ ننش کمپلت خرجش افتاد گردن ما و نونخور ما شد. بزرگترش ماییم. حالا میگی چی؟ حالا میگم اگه عرق کشمیشم نباشیم نماشه، هر جور عرق جاتی باشه قبول داریم. هیچ جورشو نداریم کمپلیت. اونم میشه داداش.
بالاخره نگفتیم منظور چیه؟ ما میگیم یا دفعه آخرتون باشه که پسر ما رو عوض پسر خودتون جا میزنین یا روزی 200 چوب اجارش تازه غیر از چهارشنبه ها بهمون بدین. 200 چوب؟ پس چی؟ خورند موهای سرت پول خرجش کردم تا به این سن و سال رسوندمش. یعنی چی دیگه؟ برات تازه برقم انداختم جان تو. باشه، حالا شماها چی میگین؟ خیلی خوب، ما دیگه کاری باهاش نداریم. ولی انگار بهش گفته بودی امروز هم بیاد. آره، خیال میکردیم وجودش لازمه. لازم نیست؟ نه، لازم نیست. وقتی مادر بچه نیست، خود بچه به چه درد میخوره؟ خیلی خب باشه، اگه روزی 200 چوب واسهتون زیاده، روزی 150 چوب بمیدیم. نه جونم، حرف فولش نیست، مجلسی که داشتیم به هم خورد. بیا هادی کمک کن آقا رو به خدا بدار. حالا سر را سرش میکنیم با روزی 150 چوب که موافقی؟ نه جونم، نه نمیتونم، هرچی میگم نره باز میگه بدون جهنم آتیش زدم به مالم که مشتریم نپره روزی 150 چوب. برو بالا، 50 چوب، 30 چوب داداش، 30 چوب، 20 چوب ناقابل داداش. هادی بیرونش کن حوصلم سر. بیشوب هادی خان، تو یه جوری رازیش کن، یه چیزی هم بهتون معرفی میکنی. بیا مادر، اقلا اینو بخور، گلوت خوش شد. قرون دست، قرون دست تای خانم. رفت، رفت جماعت. یه ننه تامی چایی بخور، بیا. رفت، خدا دهنت بشنفه. به به خیلی به موقع است، قربون گلای چهار رفت برم. آره چی میتونه باشه؟ این دیگه باید خود میمنت خانم باشه. ما اینجا نیستیم، ما رفتیم سفر. گوشی دستم از رفتیم سفر. آره، بجون پای خانم، بجون برو تو. تجربه دارم اونم دست اول تا برو تو. آره عطله خان، زهر مار، بگو تشریف ندارم. تشریف بیارین، مهمانی که منتظرش بودیم نیست، مهمان ناخونده است. مهمان از دست مهمان ناخونده. عنایت الله خان، عنایت الله خان. ای بابا، بابا عنایت الله خان، ببین کی آمده، نگاش کن، نگاه کی هستی تو، کجا آمدی؟ بح بح، یا تماشا گرم توی؟ سام علی، چطور شد که رایت عوض شد؟ ای بابا، حالا به دلت نگیر، خب دیشب تو حال نبودم، یه چیزی از دهنم پرید دیگه. خب بگو ببینم، دختره که هنو نیومده؟ نه، به موقع اومده. پس حالا بهم بگو چی کار باید بکنم. ببین جونم، عرض شود به حضور انوارت، دوتباتو توی یک حرش بکن و بگو اگه شده از شوهرم طلاق بگیرم، میگیرم، اما با مادر شوهرم آشتی نمی کنم. هرچی گفت، هرچی التماس کرد، قبول نمی کنی که نمی کنی. بعدش هم بگو من اصلا با شوهرم میخواهم. اصلا میدونی که اوخ چی شد؟ این بیا باید خود میمنت خانم باشد جون. ببین چی میگم هادی، اگه خاص بیاد بگو. بلدم تو بمیری، ناسلامتی ما تجربه داریم. آها، برو ببینم چیکار میکنه. ماشاءالله، برو بریم تو. سلام. سلام علیکم میمنت خانم. نه خیر، دیر رسیدین. عنایت الله خان و خانم بچه تشریف بردن، یعنی سفر. سفر؟ هادی چیه؟ چیه؟ جان؟ چیه؟ ای حق باز، برو کنار ببینم چرا چاخا میکنی، برو کنار. بابا رفتن سفر، این صدای روحش بود، تو بمیری. سکن دختر جان. سلام. سلام، سلام عمو جون. سلام علیکم. موضوع چیه؟ چی رفته سفر؟ آقا من چه میدونم، شما گفتین بگو رفتیم سفر. خب بگو ببینم احوالت چطوره؟ مرسی زنم و جون، شما چطوری؟ منم مرسی، مادرم هم مرسی، الحمدلله بهتر از دیروز و پریروزه. ممل چطوره؟ اونم مرسی. راستی ممل کجاست؟ ممل الان هادی میره هر جو باشه پیداش کنه. آره آره، خیلی خوب، پس ما میریم بالا، تو هم برو دنبال بچه عزیزم. حالا دیدین، گفتم وجود بچه لازم است، گفتین نه. آخه ما تو این کله این کدو تجربه داریم. آخه تجربه تو این هیرو ویرو به چه درد میخوره؟ برو بریم بچه رو بیاریم. برو بریم زین کن بریم. جلاشو بگی. ستوب. سلام عنایت الله خان. سلام، چی شده ماما؟ میخواد لباس اینه که شما واسه هم خریدی ببره بفروشه. اینجا میبینه. مگه شما نگفتین که اونو لازم نداریم؟ خب حالا لازم نشب کن، جنگ اول بهتره سول آخره. روزی چقدر بابتش میدی؟ آها، خودت گفتی 20 تومن دیگه. نه، حرفشم نزن، اصلا حرفشم نزن. خیلی خوب، سک خور 30 تومن. نه جانم، از بلیت فروشی میشتر در میاره. اولا خور 50 یک کلام بله. نه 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 تا میخوای. خیلی خوب باشه، راضیت میکنی. چرا خودو بگو لباسمو بده. نترس، بیا
پول کوچیک میشش بدی یا نمیشناسد اسکناس را. بیا این 500 پیشت باشه. 500؟ آره بابا. 500؟ آره. 500؟ 500 که میگن اینه. آره همونه. بیبریم بابا. نکن زرم آب شد. مگه زرم داشتی؟ میمانات عمو تشریف ندارن مادر. تشریف ندارن؟ نه خیر، رفتن کت خدا رو ببینن. کت خدا واسه چی؟ واسه اینکه دهو بچاپن. ده؟ کدوم ده؟ که دهی از شما آبادتر عنایت تله خان، که از شما پولدارتر. تایه خانم انگار شما یه چیزید میشه ها، چرا راست حسینی حرفتو نمیزنی؟ مختصر و مفید، میمنت خانم به خانم گفتن اگه میخوای شوهرداری کنی، بی بریم با مادر شوهرت آشتی کن. خانمم از خدا خواسته راه دادن و رفتن. حالا راضی شدی مادر جون؟ اینم راست حسینیش. خانم بزرگ، اجازه بدیم پاتونو ماچ کنم. بیا بگو لازم نکرده. ای چرا خانم بزرگ؟ لازم نکرده. پس اجازه بدین دستتونو ماچ کنم. بگو لازم نیست. لازم نیست. خب بهشون بگو بالاخره اجازه بدن یه جاشونو ماچ کنم دیگه. بهش بگو ماچ که واسه زخم دل من مرهم نمیشه. مگه روزی که تو با عنایت عروسی کردی نمیدونستی که مادر شوهر داری؟ نه خانم بزرگ، به خدا من نمیدونستم مادر شوهر دارم. هنوز کارشی نکردیم با من حرف نزن. چشم. بگو نه خانم بزرگ، من پیش از عروسیم والا نمیدونستم مادر شوهر دارم، بعد عروسیم فهمیدم. بهش بگوده. بگو حالا بعد از عروسی چرا نیومدی رو دست پای من بیفتی؟ بگو خانم بزرگ، جوون بودم و جاهلی کردم، نفهمیدم. شما به بزرگواری خودتون ببخشین. خب اگه این دفعه ببخشمت، قول میدی که بعد از این به من از شوهرت محرمتر و مهربونتر باشی؟ ایوا معلومه خانم بزرگ، اصلا من کنیز شما، کوچیک شما. خانم بزرگ اجازه بدید دستتون خانمی، عروس قشنگ قربون شما بخ... خانم الهی فدای شما بشم. سلام. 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 تو کجا بودی؟ همین دور و ورا. سلام. سلام عزیزم، بودو بیا خانم بزرگو ببوس بده. سلام خانم بزرگ. قربونت برم. سلام به روی ماه تو. سلام نکرده عزیزی، هزار ماشاءالله. خب بگو ببینم تو کجا بودی، با کی اومدی مادر؟ همراه بابام حاجی خان اومد. پس اونا کجا؟ دم در وایسادن، گفتم برو به مامانت بگو بیاد بریم. میخوای بری مهری جون؟ من اختیارم دست شماست خانم بزرگ، هرچی شما بفرمایید. چرا انقدر لفتش میده؟ والا منم ماندم مات در حیرات، مثل اینکه کنگر خورده است لنگر انداخته است. عمو جون. جون عمو. چرا نمیان تو؟ میمنه جون، ما کار داریم عمو. برو زن بچه ما رو بفرست بیان. برو جونم. خانم بزرگ بهشون اجازه نمیدن بیان. چی؟ اجازه نمیدن؟ جان دبوی جون، غیر از این که از لحاظ شکل و شمایل با بچگی های مرحوم شوهرم مو نمیزنه، بوشم بوی اون خدا بیام ساماله. سال عزیزم، این مسخره بازیه چیه؟ ضعیفه؟ چرا بالا نمیشه بری خونه؟ بله بله ضعیفه. چیه مرد حسابی؟ واسه چی به عروس من توهین میکنی؟ نفهمیدم، حالا دیگه عیال ما عروس تو شو؟ بله همونجور که گوش عزیزه، گوشوارم عزیزه. مهری جون، بگو عروس من جوونه و چشم و گوش بسته. چه معنی داره که با یه الف بچه تک و تنها زندگی بکنه؟ همچین؟ الحمدلله، خدا رو صد هزار مرتبه شکر. از اون عروس هم نیست که شیل پیله تو کارش باشه و بخواد پسله مادر شوهرش کاری بکنه. باید اسباب بکشین بیاین تو این خونه که عروسم زیر نظر خودم باشه. بگو این کار شدنی نیست، حرفشون نزن. بگو پس عروس و بچه مال من، تو برو کشک تو بساب. بگو آخه من زن گرفتم یا تو؟ بگو ما عروس آوردیم یا تو؟ تو اوزا شیر تو شیره ما جیبمونو کار کنیم. شلوغش نکن ممل، برو تو حیات بازی کن، بذار حواسمون سر جا باشه. آخه بابا امروز چهارشنبه است، میذار ما بریم میخونه کاسه بکنیم یا نه؟ امروز که چهارشنبه نیست. چی رو به تقویمت نگاه کن، چهارشنبه. خب برو تو حیات بازی کن. آخه بهش گفتم چهارشنبه ها میبرم سینما. اصلا میدونی چیه؟ بی بریم بیرون. اگه تو زن منی پس باید به حرف من باشی. مگه عروس من اختیار سر خودت بگی بشی؟ میگم پاشو. میگم بشی. ای بابا، پیشینه باشه بازی میکنی؟ بسته دیگه بابا، این مسخره بازی ها چیه؟ اما جون، همه مردا از خدا میخوان که زنشون با مادر شوهرشون اینجور تفاهم داشته باشن. شما چرا ناراضی هستین؟ تو هنوز بچه ای، عقلت به این
این چیزا نمیرسه. به امروزشون نگاه نکن. عروس اصله و مادر شوهر خربزه. جفتشون حرارتی هن. مگه با هم میسازن؟ اروای بابات، این دفعه دیگه اصل و خربزه با هم ساختن که باباتو در بیاره. شما باید این چشمتون از اون چشمتون راضی تر باشه. اصلا میخوای بنویسیم بدیم که من و خانم بزرگ هیچ وقت با هم اختلاف پیدا نمیکنی؟ تو انگار داری کم کم قرم قرم میگی که من عادت کنم. ایوا، من واسه خودم نمیگم، واسه مادرتون میگم. خانم کوچیک حق دارد عنایت الله خان. رو حرف خانم بزرگ نباز غلط زیادی میکنی. شاید فردا خانم بزرگ گفت ببر محضر عقدش کن. بار شیطون هاش بلانات. مگه هنوز عقد نکردین که ببرین عقدش کنین؟ عقد نکردین چیه؟ بچه‌م و جلو چشت نمیبینی میمنت خانم؟ همچی؟ مهمونی، احترامت واجبه، ولی چون دفعه دوم سومه که متلک بارم میکنی، میگم بهت که نگی نگفتی. من اون چشیو که دنبال شوهرم باشه با همین ناخونم از کاسه در میارم. ایوا، چرا با من دعوا دارین؟ من سر پیازم یا تای پیاز؟ مگه نشنفتی عمو چی گفت؟ عمو جون، وسط دعوا که نون و حلوا پخش نمیکنن. اومدم بگم ببر محضر طلاقش بده، گفتم ببر عقدش کن. حالا اینقدر دنبال حرفو نگیرین، حرف باد هواس. بالاخره دیر یا زود شما باید اسباب بکشین و بیان اینجا. بازم هزار جور مدرک از عقد و عروسیتون رو میشه، عکس، آلبوم، قباله، هزار تا چیز دیگه. اون وقت معلوم میشه کی راست میگه کی دروغ. اینجوری ها دیه عنایت الله خان، وقتی شما دوتا پاتونو توی کفش میکنین میگه نه، مردم خیال میکنن کاسه زیر نیم کاسه بادیه. پس چی کار کنم؟ بگم بله. تمام شده رفت. مایش سرویس اتاق خوابه، یه دست مبل با دو تخت فرش زیلو که بگیم اینا جهیزیه خانم بوده. بله؟ بله، من خودم اینقدر رو پس انداز دارم که واسه خودم جایزیه بخرم. جایزه خریدن تو بذار واسه وقتی که شوهر کردی. خیال نکنی با اسباب کشیدن و رفتن تو خونه مادر شوهر زن شوهر شدیم. نه، با هم، ولی تنها. تازه اگه بتونین یکم سب بکنین، من میتونم تا چهارشنبه ترتیبشو بدم. خوابه به تو چه حسود؟ البته عقد عروسی رو که باز بگیریم. چی شد؟ نفهمیدم. عقد عروسی راست راسکی نه عنایت الله خان، عقد عروسی عکسی. آخه مگه نشنفتی میمنت خانم چی گفت؟ عکس مخواد، آلبوم مخواد، قباله عقدنامه مخواد، هزار جور دنگ و فنگ مدرک مخواد. آخه من چه خاکی تو سر تو بکنم؟ ما که هیچ کدومشون نداریم. خاک لازم نیست، عوضش تا دلتان بخواد تجربه داریم. یه برو بیرو، یه برو بیرو، عروسی هست بچه رو باستیش بشن. خیلی خوب، خیلی خوب. بلا و تلا بیا ببینم. لبش باشد بعد. خیلی خوب. هادی، گفتم مهمون ها حاضرن یا نه؟ چقدر خوشگل شدم. اون گویه ها بیا تلا ببینم این چیه قیلی. خیلی خوشگل به ماما. آره بله، خیلی خوشگل. هادی، میکنم که اسپانیش هم بیا جلو جید باید جلو جید بابا ایش بابا ایش بنده خودم بکشم. آقا من چی به تو بگم؟ بچه را آورده، شما هنوز عروسی نکردید، بچه دار شدید. خونم بگید راسته نمیده بیرون گرد بریم بچه دیگه بریم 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 بیا تو دفت و تفت اسفندی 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 دفت دفت بگیر نابیدن خورا رشدم خوب سمیش نمی آرده خیلی تر حالا باید آقید بازی کنم چونت نشم باید بازی کنم وای ریشه بده پایین پر کنم بالا که خالی از خداوند رحم ندارد اینک کلا کلا دفتر بگیر بیا اینا هر دو تو بگیر اینا دوست که یالا بشه بشینی برو بینم رکاتا دوری بیم داری دوری دانا همه من اکاتا مالا آمانه برو چرا با عجب زرنگ هستی تو تو دوست یا چه اینا چکار بی پدر بازه بیا بینم بعد از این مرحله ازم میگیرم برو بینم برو بینم سجده رو سجده میام بده بالا بده بالا آفرین میخوام هر چیزی رو بده برو جلو بشین برو برو برو
عدد پلو بشه میگه پلوش بکنه اون برد برو پلوش بشه خواهش میگرم جون من پلوش مهربان بشه بگیر بچه رو با ناز کنی ناز کنی مهربان آمده باش بگیر بگیر من که از اولش هم خاطر جمع بودم تو شک داشتی تو رو خدا اینو نگاه کنی خب لباسی که تن هادیه همون لباسیه که 6 7 سال پیش وقتی که عروستون حامله بوده تنش بوده شب عروسیشون هم با همون لباس رقصیده تازه هنوزم که هنوزه هر وقت من هادیو میبینم همین لباس تنشه خب که چی؟ به عقیده من آدم نباید زیاد گول این عکس ها رو بخوره میشه تو دیگه خیلی شکاکی دختر جون عزیز من دیگه چی کار باید بکنن که تو باورت بشه آخه اگه زن و شوهر نبودن که تو یه اتاق نمیخوابیدن پسر من حلال و حروم سرش میشه بکش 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 تخت و بکش صدای چی بود؟ از خودتون بپرسین اینجوری خیال هر دمون راحت تره اگه از اند ناخونک در امونی انایا آجه دفاج بله بفرمین خانم بزرگ بفرمین خانم بزرگ ایبا دارین چی کار میکنی؟ سر و صداتون تا هفته خونه اون برتر میره چیزه از خانم بپرس میگه موش اومده تو این خونه چی؟ موش چی؟ موش آبه بله خانم بزرگ من با چشای خودم دیدم رفت الحمدلله خوشا میخوابم خدا مردم بده وای خدا مرگم بده وای خدا مرگم بده وای خدا مرگم بده وای خدا مرگم بده وای چی شده خانم بزرگ هیچی مادر تو اتاقشون موش پیدا شده آره نتر علاجش تل موشه بیا مادر میگم تو بیا رو تخت بخواب من میرم فرقش چیه؟ آخه رو تخت خواب راحت تر میتونی بخوابی بی خیالش تخت سنگم راحت میخوابی شبت خوش مهری جون مهری با چی کار میکنی؟ دو پشتی میگیری؟ نه خانم ورزش یوگا میکنی یوگا یوگا بیا تله موش واسه دستتون درد نکنه یوگا میکنه ایبا اینجا رو واسه کی انداختی؟ واسه این محمل آخه بعضی شبا خواب میبینه میترسه میاد پیش ما آره نمیدونم چی کار کنم که این عادت از سرش بیفته آره. شما دل با پس نباشید راحت بگیریم بخوابیم من خودم میدونم با اون چی کار کنم شب بخیر شب بخیر شما وقتی واسه خودم تراشیدم دیگه چی شده خانم بزرگ تفلکا واسه بچه‌شون دلواپسن مگه ممل چشه هیچ گویا شبا خواب میبینه الیسون و ولیسون دعای خواب و برسون الیسون و ولیسون دعای خواب و برسون ممل جون بله خانم بزرگ هنوز نخوابیدی؟ نه آخه همجام خیلی گرمه هم دوشکم زیادی نرمه میخوای بیای پیش من بخوابی؟ واسه چی؟ آخه شنیدم شبا از خواب میپری میترسی میری پیش مامان تینا اینجا یادم دروغ بود دروغم چیه پدر صلواتی؟ شما رو نمیگم که اون که گفته دروغ گفته من از هیچی نمیترسم پس چرا روزم اینجا انداخته بودن گفتن واسه ممله؟ واسه ممل نبوده واسه خودشون بوده که پیش همدیگه نخوابن آخه چرا؟ مگه خودتون نگفتین که پسرم حلال و حروم سرش میشه؟ یعنی میخوای بگی اونا زن و شوهر نیستن؟ چرا؟ حسن تو به کار بزرگترا کاری نداشته باش پسرمو اگه دروغ گفته باشن و وای به حالشون میگم خانم بزرگ خانم بزرگ چیه؟ نکنه باز بابا و مامانم با هم دیگه قهر کرده باشن وا مگه سابقه دارن ممل جون؟ پس چی؟ خیلی هم بچ سابقه هن جات ناراحته نه خیرس هرچی رو خوابت نمیبره آگه حرف نزنی میبره ارایا جادو بغلو کن بازم داریم ورزش یوگا میکنیم نه هاش خانوم داریم بالانس میزنیم عوض این کارا بلند شیم با هم آشتی کنیم چی؟ ما که با هم دیگه قهر نیستیم خوابه خوابه سر من کلا نمیره یالا هم دیگه رو مارچ کنیم مارچ کنیم پس چی؟ دیگه چی کار کنیم مادر؟ دیگه بعد از مارچ خود داریم
من فقط میخوام ببینم که صورت همدیگه رو مارچ کردین تا خیالم راحت بشه قرنیسی. ابا چه معنی داره که زن و شوهر قر باشن؟ مادر بابات خوب، ننت خوب، همه بعد تو و زنت خوب. تو خونه من کسی نباس با کسی قر باشه، فهمیدین؟ حالا کی گفته که ما قریم؟ داخل تو هم یه حرفی بزنن خدا خواسته. وا من غلط میکنم رو حرف خانم بزرگ حرفی بزنم؟ شنفتی ده خجالت بکش برو ماچش کن. خیلی خوب شما بفرما بیرون، ما خودمون ماچش میکنیم. بفرمی بهانه در نیار عنایت، توپم نمیتونه من از اینجا بیرون کنه. اگه میخوای زودتر از شر من خلاص بشی یا یالا ماچش کن. همون از دست تو مادر، خدمتت میرسم. ایفو بی من چی؟ بیا اینم ماچ. خوب شد؟ یخ کنی الهی. خواب میبینه. سلام چی میکنی زم؟ درش لعنت تو این دونه گذاشت باستم. الو سلام علیک عزیز دلم. سلام گل گلاب عرق بیدمش. بالاخره تکلیف ما چی شد؟ گوشی دستت باشه، گفتم ردش کن بره دهادی. والا نمیشد، تو بمیری نمیشد، بلا نمیشد. باز میگه نمیشه، آخه چرا نمیشه؟ والا چه عرض کنم، خجالت میکشم. یه عرض کنم نشونت بدم که خودت هست کنی. شما شاهد بودین که ما خودمون میریم میگردیم، هر جور شده پیداش میکنیم، اما اگه بعدن زدیم بلایی سر این شاگرد شما آوردیم، اون وقت جای جلو و جلوگذاری نباشه. با این خط اینم نشون نشاندار که هستی ملاشیدی. بیرون باش تا بعدا خدمتت برسم. اتحاد اتحاد چشم. الو کاری داشتی تلفن زدی؟ دلم واسه تنگ شده بود. ای والا ما که تازه یه ساعت از خونه زدیم بیرون. ولی به نظر من یه ساله که رفتی، باور کن عزیز دلم. حالا چرا اینقدر عزیز دلم عزیز دلم میکنی؟ چیزه میدونی، آخه میمنت تو اتاقه. پا ما بی خودی خیال میکردیم که راستاسی عزیز دلت شدی. عزت زیاد. الو الو چی میخوای قولی؟ بچه‌مو. نه نه بابا جون، تو رو خود نظر منو ببره. تو رو خود توف درود بیاد نیم وجبی. حالا دیگه منو به غریبه ها میفروشی؟ خیلی خوب وایس سر جات. میدونم چیم برای سرت بیارم. پونزد تومن بهت میدم که کاری نداشته باشی تا بعد. کمه؟ کمه. پس را بیا بریم کلومتری. کلومتری واسه چی؟ گوش کن، من میخوام سرپرستی این بچه رو از تو بگیرم، به هر قیمتی هم که شده باشه میگیرم. حالا یا به زبون خوش رضایت بده، ماه به ماه بیا 150 تومن ادر نمایشگاه بگی برو، یا محکومت میکنم و هیچی هم بهت نمیدم. مثلا چجوری محکومم میکنی؟ این بچه دیگه وقت مدرسه شه، اما تو فرستادیش بلیط فروشی، هرچی هم کار کرده ازش گرفتی عرق خوردی. میدونی اگه بفهمن چه بلایی سرت میارم؟ پس اون 500 تومنی که میخواستی بدی بده تا برم روش فکر کنم. باشه خوب فکراتو بکن، یه روز صبحم یه دم نمشگاه تا بریم اداره سرپرستی. بیا باش ببریم. بابا بابا جون بابا چیه؟ راست گفتی که میخوای من از اون بگی؟ سر زرف پدرم هم پناه برد به تریاک و تمام دار و ندارش رو از دست داد. خب دست تنام که نمیتونست منو بزرگ کنه. این شد که بعدش هم وقت زن گرفت، همین زن بود که بلای جونم شد. آخ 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 چه پیسی ها که سرم نیاورد، چه اسم بدنومی ها که روم نذاشت. دست آخرم مجبورم کرد که زن یه جوون رشعی از فامیلای خودش بشم. خب شدم،
همه اونم ده سال پیش مرد و تنام گذاشت. خب تو این ده ساله چیکار میکردی؟ تا پیش از اینکه هادی و فریده بیان سر وقتم واسه امرار معاش توی کارخونه کار میکردم. خب پس دیگه چیز نگفتنی باقی نبود. نه غم و غصه تموم میشه مری، اگه خدا بخواد کار میکنم که داغ مادر و ستم زن بابا و عذاب شوهر رعشه‌ای از خاطرت پاک بشه. آخ کنیزتم عنایت. ای بزرگوار کمکم کن، کمکم کن تا این خوشبختی که هنوز به دستم نیومده از دستم نره. تو خودت میدونی که من چقدر عنایت رو دوستش دارم. نمیخواستم بهش دروغ بگم، نمیخواستم سرش کلا بذارم، فقط ترس برم داشت، ترس از اینکه اگه حقیقت رو بهش بگم اونو از دست بدم. کمکم کن که این دروغ پا پیچ خوشبختیم نشه. سلام علیکم. سلام، شما؟ من صاحبکار ترانه هستم، شنیدم میاد اینجا سرمونی. آره بله، چی کارش داری؟ هیچی، میخوام ببرمش سر کار. اون دیگه کار نمیکنه. نه بابا، واسه چی؟ ولش کن اکبری کارش نداشته باش. ببخشین خانم. چی؟ شوهر پیدا کرده، میخواد عروسی کنه. شوهر پیدا کرده؟ خب چه اشکالی داره، خدا کنه خوشبخت بشه. حالا ببینم دوماد چیه؟ عنایت الله خان بفرما آقا رسول، بفرما منزل خودته، قبول باشه ایشالله. بفرما رفیق قدیم و شفیق، بفرما خوشا به سعادت درد بندن چه بندش اینجا. ببین هادی جانم برم کجا؟ بپر دفتر در صندوق وا کن، یه 2-3 هزار تومان در شرکت اشتادم. ببین هادی، ببینم اینجا بهت خوش گذشت؟ نه. نه؟ چرا؟ حالا وقتش نیست، به موقعش واسه تو میگم بابا. باش بفرما آقا رسول، ایشالا بهت خوش گذشته باشه، خدا کنه این سعادت نصیب ما هم بشه و بریم زیارت خونه خدا. خب اینم آقا دیگه باز بهش بگیم. عنایت الله خان خیلی ببخشینا، در باز بود، ما هم همینجوری سر زده اومدیم تو. با اجازه شما کاری داشتی؟ والا کار که چه عرض کنم، کلاقه واسه ما خبر آورده که شما ترانه ما رو نشوندید. نوکشو بیچین بچه. بالاخره تکلیف ما چی میشه؟ ما رو راه میندازی یا نه؟ من اصلا ترانه نامی نمیشناسم. ما الان این حرفا نیستیم، اگه نمیبینی مهمون داریم، عوضی گرفتی آقا جون، بزن به چار. نه جونم، اینجوری از اینجا نمیرم. یا ترانه رو بفرست بیاد یا باید جنازه ما از اینجا بندازی بیرون. آقا رسول ببخشینا. اگه لازم باشه جنازات هم بنزم بیرون میندازم، ولی دلم میخواد حرف حسابی. بی حرف حساب. بسه دیگه بابا، بسه دیگه، صلوات بفرسید. تا موضوع چیه؟ خودشون هم نمیدونن دنبال کی میگردن. آقا جون من اینجا اومدم دنبال ترانه. ترانه رو نمیشناسی؟ رقاصه‌ای که میگفتی اینه؟ آره خودشه. حیف از تو عنایت الله خان، به خیالتون چیه که تو 7 سوراخ قایمش کردی؟ یه رقاصه 1000 جایی که دیگه جایی از تن و بدنش نمونده که خلایق ندیده باشن. حالا اگه عشقاتو کردی بفرستش بیا زودتر بریم. همه دونتو ببند با آجون، همینی که گفتم برو ببند. خاکمون کردن؟ بفرما تو آقا رسول، چیزی نیست، از رود خجالت میکشم، باز ببخشین. من حاضرم. کجا؟ باز بریم. واسه چی کجا؟
ما دیگه جامون اینجا نیست. آخه واسه چی؟ واسه اینکه جای معشوقای هزار جایید اینجاست. من شرمنده تو هستم بابا رسول. داخل مرد، چرا من دخترمو دست تو سپردم؟ واسه اینکه مبادا تو شهر هرکی هرکی تهرون سر کارش با آدمای ناباب بیافته. ولی نارفیق، تو که بدترش کردی. دختر چشم و گوش بسته من باید با اون جور زنا زیر یه سقف زندگی کنه؟ توف! بیا بریم دختر، بیا. توف بهت بیاد زن، تو این چند سالی که از خدا عمر گرفتم همه جور زنی دیدم، خوب، بد، پاک، ناپاک، نجیب، نانجیب، اما حتی کثیف‌تر و بی‌عاطفه‌تر و دورو و دورنگ‌تر ندیدم. ذاتت خرابه، فطرت نداری. اگه داشتی بعد از اون همه صفا و گرنگی که من خوشباور نثارت کردم دروغ و دول تحویلم نمیدادی. تو رو خدا بذار همه چیو برات بگم. راسته دیگه، جلو پراست جمع کن بزن به چاک، بازی تموم شد. برو بابا ولمعتلی. من و سننا، من که قرار روز اولمو یادت رفته. نه، یادم نرفته. اما حالا دیگه من اون آدمی که روز اول بودم نیستم. اون روز هیچ غم و غصه‌ای نداشتم، اما حالا دیگه واسه خودم خونه و خونواده دارم. مزه شوهرداری و بچه داری زیر دندونم رفته. دیگه نمیتونم اونجور که همیشه زندگی میکردم زندگی کنم. اون وقت تازه تو میگی تو این زندگی جام نیست؟ نه، جات نیست، واسه اینکه لیاقتشو نداری. اگه داشتی عوض اینکه با صفا و یه رنگ نگرش داری با دروغ و دول به همش نمیزدی. یه دفعه گفتم بازم میگم جلو پلاست جمع کن، برو قالب کن، برو. تکلیف بچه‌مون چی میشه؟ خودم نگرش میدارم. مادر چی؟ پیرزن بیچاره اگه بشنوه پس میافته. خودم کم کم حالیش میکنم. لازم نیست تو ناراحت اون باشی. حالام تو نایمده از اینجا برو. تولو ایک ستاره است برای ما تولدی دوباره.
کار چی میتونه باشه؟ آمدم. کار ما رو نمیذارن انجام بدیم. چه؟ چه؟ کی؟ السلام علیکم عنایت الله خان. بفرما. چی؟ چیزی شده؟ ناراحت. نه. مهری اینجاست. نه عنایت الله خان. میگم چیزه. چیزه؟ تو خونه‌شو بلدی؟ ها فریده باز بعد باشه. یه دقیقه میشه باشه برم یه کار نصفه کار دارم انجام بدم. بیا با که کار داری؟ مهری خانم هستم؟ من چه میدونم ای باشه تو اتاقشه. تای راه رو طبقه بالا بفرمایی. با اجازه. علیکم السلام بچه. کی بود؟ با مهری خانم کار دارن آقا جون. مهری؟ خوبه پلکان دارن. مهری؟ لطفا شما یه دقیقه اینجا واسین تا من برگیم. شما بفرمایید. پس چرا اون روز که من آورد خواستگاری دعا به جونش کردی؟ آخه اون روز بچه بودم، هنوز 18 سالم تموم نشده بود. بچه چه میدونستم که زن یادم پیری مثل تو شدن یعنی چی؟ تو که سن و سال بابای منو داشتی چرا حاضر شدی با من که جای دخترت بودم عروسی کنی حضرت والا؟ نه میمنه جای دختره منه اون بچه هست. اگرم چیزی میگه ارو بچگی میگه، تو یه حال هوای دیگه است. من و تو که سن و سالی ازمون گذشته چرا باید عقلمونو بدیم دست از؟ به خداوندی خدا اگه عقلم قد حالا میرسید همون روزی که اومدی خواستگاریم توف میداختم تو صورت تو از خونه بیرونت میکردم. اینا بهانه است، عذر بدتر از گناه. بچه بودی، کور که نبودی، دیدی که سن و سالم زیاده چرا قبول کردی؟ من غلط کردم، به کور بابام خندیدم. مگه خودت برنگشتی گفتی جوانای امروان به درد من نمیخورن، من شوهر جا افتاده دوست دارم؟ چرا گفتم؟ ولی چند بار بگم، بچه بودم، عقلم نمیرسید، اشتباه کردم. حالا دیگه کار از کار گذشته، فروشنده فروخته، خریدارم خریده. نه، هنوزم دیر نشده. چرا باید تا آخر عمر با آتیش اشتباهی که چند سال پیش کردم بسوزم؟ طلاقم بده. ببخشید، شما با بنده بودی؟ نه من چی گفتم؟ شما گفتین طلاقم بده. من منظورم این بود که با این وضعی کشم باشه، فردا که رسیدین به شهر عرض حال میدن به دادگاه؟ نامردا میزنن زیر قولشون. باشه قبوله، شما شاهد بشین. مهری حقش بود میذاشتی بمیرم. واسه چی مهری؟ زندگی وقتی خوبه اونش باشه و الا وقتی قرار باشه که تو اون ور کو باشی و من این ور کو، اگه صد بارم از مرگ نجاتم بدن بازم خودمو میکشم. حالا نمیشه عوض خودکشی قول بدی که دیگه هیچ وقت به ما دروغ نگی؟ چی گول میزنی؟ نه فقط منتظرم که قول بدی تا از اون ور کو بپرم این ور کو. قول میدم عزیز دلم، قول میدم. ببخشین دو ما میتونیم بریم اون وقت دیگه بیاریم، اما اینا از راه دور آمدن. بفرمایید تو خالیسی. سلام عمو جون. ببخش مهری جون. سلام به رو ماهت.
ماشاءالله. سلام علیکم. نوکرت هم آقا رسول، ما خیلی چکره. آقایی جسارت ما رو میبخشید. قرون صفا. میدونی آخه یه وقتایی داره آدم تو امپاسی درد خدا بد نده زنم. پشه لغت هم زده مسموم شدم. بالا دوره انشالله. قربونه تو. شما از کجا فهمیدین که ما اینجاییم؟ رفتیم خونه، خانم بزرگ گفت مادر خانم فوت کرده. آها، ما فهمیدیم که شما واسه عروسی جیم شدیم. هاش خانم که نفهمید. نه بابا، همون بهتر که تو بیخبری بمونه تا عقد و عروسی تموم بشه. پیش من بیا بیا تا ماغم بریم کنار شک بارون سوار قایق بشیم بریم در ما بیرون بیا تا ماغم بریم شک بارون سوار قایق بشیم